خط خبرها. پیام تبریک سال نو رهبر کره شمالی با خط و نشان برای ترامپ. اگر آمریکا به تحریم ادامه دهد، به خلع سلاح هسته‌ای پایان نخواهیم ماند. افزایش شمار مهاجران ایرانی که می‌خواهند با قایق به بریتانیا برسند. توافق لندن و پاریس برای مراقبت بیشتر از مرز آبی دو کشور. حکم هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان برای نماینده مردم سراوان محمد باسط درازهی با تذکر و کسر حقوق روبروست. و آغاز سال نو با انتظار دریافت سیگنال از حاشیه منظومه شمسی. خوش آمدید به این بخش خبر از تلویزیون فارسی بی بی سی. رهبر کره شمالی در پیامی تلویزیونی به مناسبت سال نو میلادی گفته کشورش به خلع سلاح هسته‌ای پایبند است. با این حال کیم جونگ اون هشدار داده اگر آمریکا به تحریم این کشور ادامه دهد، تصمیمش را تغییر خواهد داد. دیدار سال گذشته دونالد ترامپ و کیم جونگ اون در سنگاپور امیدهای زیادی برای صلحی پایدار در شبه جزیره کره به وجود آورد، اما گفتگوها بین آمریکا و کره شمالی در چند ماه اخیر متوقف شده. ژیار گل گزارش می‌دهد. سالی پر از تنش، بعد پر از امید. کره‌ای‌ها امسال بهانه‌های زیادی برای برگزاری جشن سال نوی با شکوه تر دارند. جشنی که نوایش در پیونگیانگ پایتخت کره شمالی تنید و شهر را آذین کرد. سال گذشته هم با آتش بازی شروع شد. آتش آزمایش موشک‌های دوربرد کره شمالی و تهدیدهای دونالد ترامپ به نابودی این کشور. پس از ملاقات تاریخی رهبران کره شمالی و جنوبی که به دیدار بی سابقه رهبران آمریکا و کره شمالی ختم شد، دونالد ترامپ و کیم جونگ اون در سنگاپور متحد شدند برای تشکیل منطقه عاری از سلاح‌های اتمی در شبه جزیره کره تلاش کنند. دونالد ترامپ حرف زدن در باره کلید بزرگ هسته‌ایش را کنار گذاشت و در عوض در باره نامه‌های محبت آمیز با کیم جونگ اون سخن گفت و اینکه او و رهبر کره شمالی عاشق یکدیگر شدند. کیم جونگ اون did a great service. در پیام سال نو امسال رهبر کره شمالی از پایبندیش به خلع سلاح هسته‌ای خبر داد. تصمیم قاطع حزب و دولت ما برای منطقه عاری از سلاح اتمی تغییری نکرده است. ما اعلام کرده ایم که دیگر قصد تولید، توسعه و استفاده از سلاح اتمی را نداریم. ما قدم های زیادی در این جهت برداشته ایم. مخاطب پیام رهبر کره شمالی سئول و واشنگتن بودند، اما او در پیام تلویزیونیش این هشدار را هم داد. اگر آمریکا به وعده‌ای که در برابر همه جهان داده عمل نکند و بر برقرار ماندن تحریم‌ها و فشارها علیه جمهوری ما پافشاری کند، گزینه‌ای نخواهیم داشت جز اینکه در پی راه تازه دیگری برای حفاظت از حاکمیت ملی و منافع ما باشیم. علی‌رغم هشدار کیم جونگ اون، رهبران کره جنوبی از پیام او استقبال و بر گسترش روابط دو کره تأکید کردند. دولت ما به تلاش‌های خود برای ترمیم روابط با کره شمالی و همکاری دو کشور ادامه می‌دهد. نباید به گذشته برگشت. ما با جامعه بین‌المللی برای منطقه عاری از سلاح‌های هسته‌ای در شبه جزیره کره همکاری می‌کنیم. ما به دنبال صلح پایدار هستیم. شهروندان کره جنوبی هم در پایان سال نو میلادی بیش از هر زمان دیگر به صلح بین دو کشور امیدوارند. کشورهایی که در 60 سال گذشته جنگ بین آنها رسما پایان نیافته. دیدارهای متعدد رهبران دو کشور امید به صلح دائمی در سال 2019 را بیشتر کرده است. در سال 2018 رابطه کره شمالی و کره جنوبی بهبود یافته. امیدوارم این جبهه مثبت در سال 2019 هم ادامه یابد تا بتوانیم منطقه آرامتر داشته باشیم و به اتحاد دو کره نزدیک‌تر شویم.
در چند ماه گذشته گفتگوها بین آمریکا و کره شمالی متوقف شده و وزیر خارجه آمریکا هم سفرش را به کره شمالی لغو کرد. حال بسیاری از کره‌ای‌ها نگرانند اختلافات متحدشان آمریکا با کره شمالی ممکن است مانع ترمیم رابطه دو کره باشد. ژیار گل، بی بی سی. چند خبر کوتاه. در ایران محاکمه دو نفر به اتهام ایجاد اخلال در بازار ارز آغاز شده. یکی از آنها از مدیران سابق حراست بانک مرکزی است. یکی از متهمان 446 میلیون دلار از بانک‌ها وام گرفته تا ورق استیل وارد کند، اما کالایی وارد نکرده و به جای آن ارز دریافتی را در بازار به قیمت بسیار بالا فروخته. در دادگاه گفته شد که 4 متهم دیگر فراری هستند و به صورت غیابی محاکمه می شوند. ایران در هفته‌های اخیر دست کم 2 نفر را به اتهام ارتکاب جرایم اقتصادی اعدام کرده. محمد مهدی تهرانچی رئیس دانشگاه آزاد اسلامی امروز برای توضیح دادن درباره حادثه واژگون شدن اتوبوس دانشجویان دانشگاه آزاد در جلسه کمیسیون آموزش و تحقیقات مجلس شرکت می‌کند. خبرگزاری تسنیم به نقل از رئیس این کمیسیون نوشته نتیجه این جلسه به هیئت رئیسه مجلس ارائه می‌شود. در حادثه واژگون شدن اتوبوس 10 نفر کشته و دست کم 25 نفر زخمی شدند. در روزهای گذشته چند تجمع اعتراضی در همین رابطه برگزار شده و معترضان خواهان استعفای مدیران دانشگاه آزاد شدند. نخست وزیر اسرائیل میگوید در رویکرد کشورهای عربی نسبت به اسرائیل انقلابی رخ داده. بنیامین نتانیاهو که به برزیل سفر کرده گفته کشورهای عربی برای مقابله با ایران و گروه دولت اسلامی به اسرائیل به عنوان یک متحد ضروری نگاه می کنند. نخست وزیر اسرائیل حدود 2 ماه پیش به صورت غیر منتظره و محرمانه به عمان که یکی از دوستان منطقه‌ای ایران هم هست سفر کرد و با پادشاه این کشور دیدار کرد. این دیدار انتقاد ایران و گروه‌های فلسطینی را به دنبال داشت. در پی افزایش شمار مهاجرانی که با قایق از فرانسه راهی بریتانیا می شوند، این دو کشور تصمیم گرفتند گشت های دریایی را بیشتر کند. گفته شده بیشتر این مهاجران ایرانی هستند. دیروز هم دست کم 12 ایرانی با قایق خود را به سواحل بریتانیا رساندند. مجید خیام دار گزارش می دهد. این روزها تقریبا هر روز دسته این مهاجر از این سواحل سر در می آورند. عمدتا ایرانی. دیروز 12 ایرانی دیگر را در ساحل کنت بریتانیا از آب گرفتند. 9 مرد، 2 زن و 1 کودک. آنها از فرانسه با قایق راه می‌افتند تا با عبور از کانال مانش به بریتانیا برسند. در 1 ماه گذشته حدود 240 نفر را گرفتند. اکثرشان ایرانی بودند و بعضاً افغان و عراقی. وزیر کشور بریتانیا دیروز سفر خانوادگیش به آفریقای جنوبی برای گذراندن تعطیلات سال نو میلادی را رها کرد و به لندن برگشت تا برای کنترل اوضاع کاری کند. او دستور داد 2 کشتی گارد ساحلی که در آب‌های دوردست مستقرند به 3 شناور گشتی موجود در کانال مانش ملحق شوند، هم برای جلوگیری از ورود مهاجران غیرقانونی، هم برای کمک به کسانی که در دریا دچار حادثه می‌شوند و جانشان به خطر می‌افتد. من میخوام به کسانی که در فکر اینجور مهاجرت هستن قویاً هشدار بدم که ما هر کاری که بتونیم انجام خواهیم داد تا اونها موفق نشن. فکر نکنن که اگر کشور امنی مثل فرانسه رو ترک کنن میتونن بیان و در بریتانیا اقامت کنن. بریتانیا و فرانسه توافق کردند که در روزهای آینده با ماجرا شدیدتر برخورد کنند. قرار شده که علاوه بر افزایش گشت و شناسایی دریایی، باندهای قاچاق انسان را متلاشی کنند و برنامه‌ای برای آگاهی بخشی درباره خطرهای عبور از کانال مانش پیاده کنند. بعضی از نمایندگان پارلمان بریتانیا خواستار اعلام جزئیات و اعزام گشتی‌های بیشتر به کانال مانش شدند. وزیر کشور بریتانیا تحت فشار سیاسی روزافزون داخلی برای برخورد جدی‌تر با مهاجرت غیرقانونی است. او گفته که مهاجرت فزاینده به بریتانیا از راه کانال مانش عوامل پیچیده‌ای دارد، از جمله ناامنی در خاورمیانه، جرائم سازمان یافته و شرایط امنیتی در کاله فرانسه. به گفته او بعضی از این عوامل از کنترل دولت بریتانیا خارج است. در این میان بعضی گفتند که نباید فرض را بر مجرم بودن مهاجران گذاشت. رهبر حزب کارگر بریتانیا، بزرگترین حزب مخالف دولت، گفته که باید به طرف کسانی که در خطرند و به دنبال پناهگاه امن دست دوستی و کمک دراز کرد.
از آن طرف نماینده کاله در پارلمان فرانسه گفته که قاچاقچی‌ها با بهره برداری از ابهام درباره پیامدهای جدایی بریتانیا از اتحادیه اروپا و پخش اخبار جعلی در این باره به مهاجران میگویند که تا دیر نشده باید به دریا بزنند. مجید خیام دار، بی بی سی. علیرضا سلیمی نماینده محلات در مجلس ایران گفته حکم محمد باسط درازهی نماینده سراوان از سوی هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان صادر شده. در هفته های اخیر انتشار فیلم دعوای لفظی آقای درازهی با یک کارمند گمرک خبرساز شده بود. به گفته نماینده مردم محلات بر اساس این حکم با آقای درازهی تذکر کتبی به همراه درج در پرونده داده می شود و مبلغی هم از حقوقش کسر خواهد شد. احسان مهرابی روزنامه‌نگار از برلین با ماست. آقای مهرابی، این حکم که گفته شده به آقای درازهی داده میشه، تذکر کتبی، درج در پرونده و کسر از حقوق، شما نظرتون درباره این حکم چیه؟ در آیین‌نامه مجلس 8 مجازات برای نمایندگانی که از نظر هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان متخلف تشخیص داده میشن پیش بینی شده که تعهد کتبی در مرتبه دوم هست. البته در اون آیین‌نامه ذکر نشده که این مجازات ها بر اساس شدت تخلف یا شدت حکم است، ولی به این ترتیبی که نوشته شده تعهد کتبی در جایگاه دوم قرار داره. البته قبلا هم این هیئت به برخی از نمایندگان تذکر شفاهی یا تذکر کتبی داده، ولی چون اونها به این شدت مورد توجه قرار نگرفته بودن در فضای عمومی، برای اولین بار هست که این موضوع از سوی این هیئت به صورت گسترده اعلام میشه و به هر حال رسانه‌ها هم تا این حد این موضوع رو پوشش میدن. چقدر ممکنه تأثیر بذاره بر آینده سیاسی آقای درازهی؟ این حکم در واقع تأثیری بر انتخابات بعد یا اینکه به هر حال ایشون بخوان رد صلاحیت بشن از سوی شورای نگهبان نداره، ولی به هر حال ممکنه که در فضای سیاسی بر روی رأیشون در دوره آینده تاثیرگذار باشه. به هر حال برخی از افراد از جمله آقای کروبی هم پیش از این معتقد بودن که هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان یک شمشیر دولبه است و ممکنه که موضوعات سیاسی را هم در بر بگیره و با اون مخالف بودن و معتقدن که به هر حال بیشتر باید رأی خود مردم بر رفتار نمایندگان تأثیر داشته باشه تا اینکه یک هیئتی بخواد بر نمایندگان نظارت کنه. اینکه هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان قبلا هم پرونده هایی داشته، آیا مشخصه که حکمای دیگه چی بوده و آیا حکم جدی تری سختری از این هم داده شده؟ حکمایی که قبلا اعلام شده هم حکم در همین حد تعهد شفاهی یا تعهد کتبی بوده. البته در این پرونده به هر حال ابتدا مجلس که برخورد متفاوتی داشت و نمایندگان معتقد بودند که وزیر باید عذرخواهی بکنه و یا حتی استیضاح بشه، اما بر اساس فشارهای عمومی مجلس تا حدودی از اون دیدگاه اولیه خودش عقب نشینی کرد و این حکم را به این شکل اعلام کرد. اما از سوی دیگه به هر حال مجلس هم اعلام کرده که نمایندگان حق دارن که به صورت سرزده به نهادهای دولتی مراجعه بکنن و اگر نماینده مراجعه کرد اون نهادها یک مقام مسئول باید به اون نماینده مراجعه بکنه تا نماینده به این شکل معطل نشه. و به هر حال از جهتی هم انتشار گسترده این فیلم ممکنه که ماموران دولتی یا مقامات دولتی اگر نماینده‌ای به اونجا مراجعه میکنه سعی کنن سریع بهش مراجعه بکنن که این موضوع به هر حال بازتاب عمومی پیدا نکنه و به درگیری منجر نشه. ممنونم ازتون احسان مهرابی روزنامه‌نگار. به نیمه برنامه رسیدیم، نگاهی بکنیم به سرخط خبرهای مهم روز. کیم جونگ اون رهبر کره شمالی میگوید اگر آمریکا به تحریم‌هایش علیه این کشور ادامه دهد، کره شمالی به خلع سلاح هسته‌ای پایبند نخواهد ماند. پلیس بریتانیا با همکاری پلیس فرانسه برای جلوگیری از افزایش شماره پناهجویان کانال مانش را تحت کنترل بیشتری قرار می‌دهد. در ادامه برنامه، کاوشگر فضایی افق نو در جستجوی اطلاعات تازه درباره شکل‌گیری منظومه شمسی.
نهاد مسئول تسلیحات اتمی آمریکا به خاطر پیامی که به مناسبت سال نو میلادی منتشر کرده بود، عذرخواهی کرده. فرماندهی استراتژیک ایالات متحده در توییتر نوشته بود: ما چیزهایی خیلی خیلی بزرگتر از توپ سال نو نیویورک داریم که از آسمان رها کنیم. این پیام همراه تصویری از یک بمب افکن استلس منتشر شده بود که بمبی بزرگ را رها می‌کرد. این نهاد گفته انتشار چنین پیامی بی‌سلیقگی بوده و از ارزش‌های آمریکا بدور است. خشایر جنیدی خبرنگار ما از واشنگتن با ماست. خشایر، چی بیشتر میدونیم از این اتفاقی که افتاده؟ به حال اینم از موزلات دوران رسانه‌های اجتماعی هست. واکنش‌ها به همراه داشته، هم یک عده ابراز تعجب کردن، یک عده هم انتقاد کردن. به هر حال شوخی با سلاح اتمی شوخی نیست که به راحتی بشه انجام داد، اون هم از روی مهمترین قرارگاه هسته‌ای آمریکا، استراتفور، در از قرارگاه فرماندهی زرادخانه هسته آمریکا هست. و به مناسبت سال نو میلادی به موضوع اشاره کرده که در آمریکا یک سنت همه ساله هست، این که در میدان تایم در نیویورک هنگامی که شمارش معکوس میکنن برای آغاز سال جدید، یک گوی بزرگی هست که رها میشه، از یک میله پایین میاد و همراه با شمارش معکوس و زمانی که به صفر میرسه آغاز سال جدید هست. استراتفورد در توییتی که دیروز منتشر کرده بود گفته، به این نکته اشاره کرده بود و گفته بود که در صورت نیاز ما توپای بزرگتری داریم، بسیار بزرگتری داریم که بخوایم رها کنیم، که در حقیقت اشاره هست به سلاح‌های اتمی آمریکا. تصویری هم که منتشر کرده بودن مربوط به هواپیمای بمب افکن استراتژیک B2 هست، هواپیمایی که رادارگریز هست، از مهمترین تسلیحات استراتژیک نیروی هوایی آمریکا حساب میشه. به هر حال این توییت آسانی نبود، هضمش آسان نبود، انتقادهایی به همراه داشت و همین باعث شد که استراتفور بلافاصله واکنش نشون بده، این توییت رو پاک کنه، عذرخواهی کنه. از جمله واکنشایی که بود مربوط هست به والتر شاپ که در دوران آقای اوباما مسئول امور اخلاقی در دولت آمریکا بوده و او به این نکته اشاره کرده که این توییت رو بعدش منتشر کرد که واقعا این مملکت رو چه دیوونه هایی دارن اداره می کنن. جو سیرینسیونه، یکی از تحلیلگرانی که در زمینه سلاح های هسته‌ای فعالیت می کنه در آمریکا، هم در توییتر خودش این رو یک آبروریزی دونسته بود و ابراز ناراحتی کرده بود از اینکه چنین توییتی رو منتشر کرده یک نهاد نظامی. ممنونم از دعوت خبرنگار ما خشایر جنیدی از واشنگتن. پلیس ضد تروریسم بریتانیا در حال تحقیق درباره حادثه حمله با چاقو در یک ایستگاه راه آهن در شهر منچستر است. در این حمله که در ایستگاه ویکتوریا رخ داد، 3 نفر از جمله یک مامور پلیس زخمی شدند. یک شاهد عینی گفته مهاجم هنگام حمله نام الله را فریاد زده. گفته شده جراحت قربانیان این حمله جدی است اما کشنده نیست. پلیس یک نفر را در این ارتباط بازداشت کرده. در ویتنام از امروز یک قانون تازه امنیت سایبری به اجرا درآمده که بر اساس آن شرکت‌هایی مانند فیسبوک و گوگل موظف هستند که علاوه بر سانسور کردن محتوایی که ارائه می‌کنند، اطلاعات کاربران را هم در سرورهای داخلی ویتنام ذخیره کنند و در صورت درخواست دولت این اطلاعات را ارائه کنند. حزب حاکم کمونیست ویتنام گفته این قانون برای جلوگیری از حمله‌های سایبری تصویب شده، اما سازمان‌های حقوق بشری نگرانند که از آن برای سرکوب سیاسی مخالفان استفاده شود. در اولین روز سال 2019 میلادی، پژوهشگران ناسا در انتظار دریافت اولین سیگنال از کاوشگر نیو هورایزن یا افق نو هستند. این کاوشگر 6.5 میلیارد کیلومتر از زمین دور شده تا تصاویری از جرم‌های فضایی به زمین مخابره کند. انتظار می‌رود این تصاویر اطلاعات تازه‌ای درباره شکل‌گیری منظومه خورشیدی در اختیار دانشمندان قرار دهد. جاناتان ایماس، خبرنگار BBC جهانی، از سفر افق نو گزارش می‌دهد. بسیار دورتر از سیارات بزرگی مثل زحل و نپتون، دورتر از سیاره کوتوله پلوتون، فضاپیمای رباتیک افق نو توده اسرارآمیز یخ‌زده‌ای را تعقیب می‌کند که اولتیما سولی نامیده می‌شود. 3 2 1 افق نو به پیش. کمی بعد از ساعت 5 صبح امروز به وقت گرینویچ، افق نو از کنار اولتیما رد شد و انبوهی عکس و اطلاعات از آن گرفت.
محققان معتقدند که این جرم یخزده که 30 کیلومتر عرض دارد میتواند حقایق تازه‌ای را از شکلگیری منظومه شمسی در بیش از 4.5 میلیارد سال پیش روشن کند. در عکس‌هایی که پیشتر افق نو مخابره کرده بود، اولتیما یک حباب کوچک دیده می‌شد. عکس‌های جدید باید جزئیات دقیق‌تری داشته باشند، اما باید صبور بود چون دانلود کامل عکس‌ها از چنین فاصله‌ای حدود 20 ماه طول می‌کشد. حسن روند کند اطلاع رسانی اینه که ما در دو سال آینده، یعنی تا آخر 2020، هر هفته تصویر تازه ای از اولتیما دریافت میکنیم و چیز تازه ای درباره اون میفهمیم. با حجم زیاد سوخت و قدرتی که افق نو دارد، دانشمندان برآورد میکنند که تا 2030 بتواند به کارش ادامه دهد و بعد منظومه شمسی را به مقصد نزدیکترین ستاره ترک خواهد کرد. جاناثن ایموس، بی بی سی نیوز. زهره هلال هنرمندی است که این روزها در دنیای ما طرفهای تازه‌ای برای گفتن دارد و کارهایش باورهای تحمیلی به زن را به نقد می‌کشد. او در افغانستان به دنیا آمده اما در هامبورگ بزرگ شده و در آنجا طراحی مد خوانده. نمی‌خواهد در دنیای تجاری مد با مدل‌های سایز صفر کار کند، بلکه می‌خواهد دغدغه‌های روزمره زن‌های واقعی را با کارهایشان به تصویر بکشد. دغدغه‌هایی که گاه زیر لایه‌های تبلیغاتی لباس و محصولات آرایشی پنهان می‌شوند. ناجیه غلامی با این هنرمند به گفتگو نشسته. زهره هلال قامت زنی را در دنیای مد به تصویر می کشد که خودش را در قالب تعاریف روزمره و تکراری از زیبایی محصور نمی بیند. زنی واقعی و منحصر به فرد. صحنه مد برایش جایی است برای به چالش کشیدن باورهایی که به جنسیت محدود می شود. خیلی زود به طراحی لباس علاقه‌مند شدم. مادرم همیشه خیاطی می کرد و لباسهای عید ما رو هم می دوخت. کنارش می نشستم و منم چرخ خیاطی کوچیک خودم رو داشتم. برای عروسکام لباس می دوختم. وقتی طراحی لباس خوندم، یاد گرفتم چطور روی پارچه طرح بزنم. در آمستردام با یکی از طراحان مطرح مد کار کردم و یاد گرفتم که به عنوان یک طراح مد شما فقط با پارچه سر و کار ندارید، بلکه می تونید انواع و اقسام مواد دیگر رو هم وارد کارتون کنین. بعد از تحصیلاتم مدتی در بخش تجاری طراحی مد کار کردم و فهمیدم این چیزی نیست که من میخوام. تغییر مسیر دادم و به خاطر تواناییام در تولید پارچه با مواد مختلف شروع کردم به خلق کارهای تازه. میخواستم به موضوعات وسیع‌تری بپردازم، چیزایی که بهشون فکر میکنم و علاقه‌مندم. در دنیایی که جنسیت برای مردان نماد قدرت بوده و خیلی وقتها اندازه آلت جنسی مایه تفاخر، زنان اغلب برای شناخت بدن خود با محدودیت روبرو بودند، مخصوصاً اندام‌های جنسیشان. یکی از آثار مهم زهره هلال ولوا نام دارد، نگاهی از نزدیک به فرج یا همان اندام جنسی زنانه. شروع کردم به ساخت این قطعه. نمی‌خواستم تحریک کننده باشه، می‌خواستم از لحاظ بصری زیبا باشه و در ذهن سوال ایجاد کنه. از منجوق دوزی و گل دوزی استفاده کردم. دلیلش هم این بود که به عنوان هنر بهش نگاه نمیشه. همیشه فکر میکنی خب زنها این کار رو میکنن. من این دو رو با هم قاطی کردم و گل دوزی های زیبایی درست کردم برای به نمایش گذاشتن آلت جنسی زن. از رقصنده ها خواستم اونها رو بپوشن چون اونها خوب میدونن چطور هر قسمت بدنشون رو حرکت بدن. ولی حتی اونها هم میگفتن این عضوی از بدنشونه که بهش خیلی فکر نکردن. Body part of me I was not even aware of it in that sense. نگاه ابزاری به بدن زن موضوع نقد کارهای هنرمند است. پستان‌ها به سطح می‌آیند تا آنچه را که هستند به تصویر بکشند، نه آنچه که باید باشند. That breasts are becoming something. به پستان به عنوان ابزاری برای لذت مرد نگاه میشه. باید یک شکل خاصی داشته باشه. براش استانداردی هم تعریف شده، اینکه باید سفت باشه، بزرگ باشه ولی نه خیلی بزرگ. میخواستم نشون بدم پستان فقط یک بخش از بدن ماست، مثل بازوها یا دیگر اعضای بدن، و نباید بهایی بیشتر از اون چه داره بهش داده بشه. Give it that more value than it is actually.
وظایف یک زن در خانه، وظایف او در اجتماع، نقش او به عنوان مادر، دختر، همسر، خواهر، چهره یک زن موفق، یک زن عفیف یا یک زن سرکش. زنی زیبا و ایدئال برای مرد زندگی، مادری نمونه برای فرزندان، خواسته هایی که باید به تن کند. این یک صحنه نمایش است. نمایش وقتی تمام می شود که او دیگر توان به تن کردن این انتظارات را ندارد. ناجی غلامی، بی بی سی. نسخه بلند این گزارش رو میتونید امشب در برنامه 60 دقیقه ببینید. حالا نوبت موضوع امروز برنامه هشتگ شماست که به گفتگوهای گروه طالبان و دولت ایران اختصاص داره. از شما میپرسیم فکر میکنید ایران چقدر میتونه در پایان دادن به جنگ افغانستان موثر باشه؟ طالبان و ایران درباره چه مسائلی میتونن مذاکره کنن؟ فکر میکنید چرا طالبان با کشورهای زیادی در منطقه و جهان مذاکره میکنه اما حاضر نیست با دولت افغانستان گفتگو کنه؟ برای اینکه نظر شما رو بشنویم از طریق یکی از این راه‌ها که الان روی صفحه تلویزیون می‌بینید با ما تماس بگیرید. همچنین نظر و شماره تلفن خودتون رو میتونید به پیامگیر ما در تلگرام بفرستید. آدرس ما هست @bbc شما. هشتگ شما ساعت 7:30 شب به وقت ایران و 8:30 در افغانستان. از نقاط دنیا پایان سال 2018 و شروع سال نو میلادی رو جشن گرفتن. آتشبازی و جشنایی که خیلی هاشون تا صبح ادامه داشت از اوکلند در نیوزیلند شروع شد و چند ساعت پیش با رسیدن نیمه شب به وقت محلی به آمریکای شمالی و جنوبی رسید. این بخش خبر رو با تصاویری از آتشبازی های سال نو به پایان می‌برید.